شرکت هوایی گرودا اندونزیا روز پنجشنبه 1 اکتبر در شبکه‌های اجتماعی نواری را نشر نمود که در آن روی بینی هواپیمای ایربس نقاب یا خود ماسک کشیده شده است. هدف از این اقدام بزرگترین شرکت هوایی اندونزیا تشویق مردم به پوشیدن نقاب در دوره پاندمی کرونا ویروس می باشد. شرکت به کاربران شبکه‌های اجتماعی پیشنهاد کرده است که خودشان هم به سبقت همراه شده عکس و نقشه نقاب برای هواپیما را فرستند. شخص پیروز یک بلیت پرواز امتیازدار و یا بیزنس کلاس به دست خواهد آورد. در اندونزیا روز 2 اکتبر 4317 حادثه گرفتاری با کرونا ویروس تصدیق شده، شماره عمومی مردم مبتلا به کرونا ویروس به 295.5 هزار نفر برابر شد. بر پایه معلومات وزارت تندرستی اندونزیا تا 2 اکتبر در این کشور 10,972 نفر از کرونا ویروس یا خود بیماری کووید 19 به هلاکت رسیدند.